عناصر موزیکالیته یک قطعه را شنیدنی تر میکنن. نوانس‌ها یا دینامیکا. نوانس‌ها حروف ایتالیکی هستند که برای شدت یک نوت نشون داده میشن. فورته قوی، پیانو ضعیف، متزو نیمه قوی یا نیمه ضعیف که به طور ناگهانی یک نوت رو به شدت بالا یا پایین میرسونن. کرشندو که به طور تدریجی صدای نوت‌ها رو بالا میبره و دی کرشندو که به طور تدریجی صدای نوت‌ها رو پایین میاره. عنصر بعدی آرتیکولاسیون ها هستن، مانند لگاتو که کمان اتصال هنگامیده میشه و صدای نوت‌ها رو پیوسته میکنه. استاکاتو که صدای نوت رو مقطع میکنه و با یک نقطه بالای نوت دیده میشه. تنوتو کشش بیشتر نوت و با یک علامت صاف بالای نوت دیده میشه. اکسنت یا آکسان که نوت رو با تاکید بیشتری میزنیم. موردنت یا گزش حرکت رفت و برگشت بسیار سریع از نوت اصلی به نوت قبلش یا نوت بعدش. عنصر بعدی در موزیکالیته تمپو یا سرعت هستش که با دستگاهی به نام مترونوم نشون میدیم و هر ضرب در دقیقه رو برای ما حساب میکنه. نمونه از تمپوهایی که در اول قطعه میذارن لنتو یا لارگو، آلگرو و ویواچه. تمپو میتونه وسط قطعه هم اتفاق بیفته مثل ریتارداندو که میتونیم سرعت رو کم کم کاهش بدیم. اگر بخوایم به سرعت اصلی قطعه برگردیم ای تمپو میاد. عنصر آرتیکولاسیون و تمپو از عناصر بسیار مهم موزیکالیته در یک قطعه هستند. بریم کاربرد تک تک این علامت‌ها رو روی این قطعه نشون بدیم. تمپو آلگرو که نوت سیاه برابر با 120. نوانس‌ها یا دینامیکا. تغییر تمپو در وسط قطعه. موردنت یا گزش. لگاتو، استاکاتو، تنوتو، اکسنت. ممنون که همراهم بودین. برای اطلاعات بیشتر نسبت به محتوای این ویدیو میتونید به لینکی که در دیسکریپشن گذاشتم مراجعه کنید و اگر دوست داشتین ویدیومو لایک کنید.